ببین جمال، باید با بابام حرف بزنی. چه حرفی؟ حرف منو خودت دیگه. نفهمیدم. متوجه نشدم. همین که میخوای با هم ازدواج کنی. ازدواج؟ پس همین جوری داری با هم وقت میگذرونی؟ نه اصلاً. ولی این ازدواج. خیلی خوب باشه. پس میخوای به بابام چی بگی؟ سلام عرض شد، من دوست پسر دخترتون هستم. آره؟ نه هوری ببین. ولی ببین وقتش برسه من صحبت میکنم، باور کن. وقتش رسیده؟ هوری اینقدر زود؟ آره؟ آخه من چی دارم مگه که بر اساس اون حرف بزنم؟ هیچی. عشق تو داری. ازدواج که فقط با عشق پیش نمیره. باید خیلی پول تو جیبم باشه. باشه پس تو همینجا بشین و پول درار. من دارم از زندگیت ببین میرم. هوری این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.